چگونه آرامش داشته باشیم؟ گرچه تعریف آرامش کار چندان ساده نیست، با این حال شاید بتوانیم آن را به عنوان زندگی عاری از خشونت فیزیکی یا ذهنی و روحی هم دانست که همراه با احترام درک تفاوت هاست. همه ما در زندگی به صلح و آرامش نیاز داریم. کمتر کسی است که این موضوع را امنیت برایش نداشته باشد. زندگی در آرامش یعنی خودمان و دیگران، همه موجوداتی که اطراف ما هستند، با هم این آرامش را داشته باشیم. در واقع باورها به شیوه زندگی شخصی خودمان را در بر می‌گیرد. با این حال اصول اولیه وجود دارد که زیربنای آرامش در زندگی را تشکیل می‌دهد. نمی‌توان آنها را نادیده گرفت. این اصول اولیه نبودن خشونت و داشتن آن است. در مقابل عقاید ما که دور از افراط و تفرید، در برابر تفاوت‌ها لذت بردن از زیبایی‌های زندگی و نظارت کردن آنها هست. آرامش دو نوع است. یکی آرامش بیرونی که جهانی که ما در آن زندگی می‌کنیم تعلق می‌گیرد. دیگر آرامشی که زندگی می‌کنیم و به ضمیر شخصی ما برمیگردد. آرامش بیرونی که همه آن را به عنوان صلح می‌شناسند، به این معنی که بتوانیم تفاوت‌های فرهنگی، مذهبی و سیاسی به همدیگر یا با یکدیگر احترام بگذاریم. دوم آرامش درونی هست که ما باید آرامش را ابتدا در درون وجود خود پرورش دهیم که با ترس‌ها و خشم‌ها، تعصب‌های شخصی و اجتماعی را که منجر به رفتار خشونت آمیز می‌شود در خود ما و وجود ما شناسایی کنیم. خود را کنترل کنیم و برای غلبه آن کوشا باشیم. اگر نتوانیم خشونت درونی خود را کنترل کنیم، طوفان‌های بیرونی هرگز فروکش نخواهد شد. چطور باید کنترل کنیم؟ باید با دیگران محبت کنیم، عشق بورزیم، اما باید کنترل خودمان را داشته باشیم. نه اضافه روی نظر به هر کس و هر شخصی که فرق می‌کند. تفاوت‌ها را شناسایی کنیم تا به آرامشی که می‌خواهیم برسیم. اولین گام برای آرامش داشتن باید قدرت بر دیگران را متوقف کنیم تا نتایج مثبت را در زندگی برای آرامش خود کسب کنیم. این را خود ما هم دوست نداریم که کسی شما یا ما را کنترل کند. بنابراین به جای اینکه خواست خود را بالای دیگران تحمیل کنیم، سعی کنیم از دیدگاه آنها هم قضاوت کنیم. اطرافیان خود را با وجود عیب و نقص و تفاوت‌هایی که دارند دوست بداریم و آنها را همان گونه که هستند بپذیریم. اول با آرامش خود فکر کنیم، بعد با قدرت. در این باره جناب آقای گاندی که همه به نامشان آشنایی دارند چنین گفته‌اند: قدرت اگر به اساس عشق بنا شود، 1000 بار از قدرت که به دست آوردن از تهدید و مجازات هست مؤثرتر و پایدارتر است. اگر با رفتار و اقدامات تهدیدآمیز خود بر دیگران قدرت یابیم، بدانیم که نیت آنها از شما نه، بلکه اثر احترام یا اجبار خواهد بود. این روش برای یافتن آرامش در زندگی اصلاً کارآمد نیست. این گفته جناب آقای گاندی برای آرامش و کمک به آرامش است. اگر ما از دستور دادن، نصیحت کردن، سختگیری کردن یا از تهدید کردن، ناراحت کردن دیگران دوری کنیم، هم به خودمان آرامش پیدا می‌کنیم و هم آرامش را برای دیگران انتقال می‌دهیم. مهارت‌های ارتباطی سازنده‌ای که به وجود خود و دیگران کمک می‌کند به دست می‌آوریم. حس آرامش را تجربه می‌کنیم. اگر به زندگی شخصی کسی مداخله کنیم، تجارب خود را برای آنها تعمیل کنیم و دیگران اثر احترام آن را قبول کنند، اما نتیجه مثبت نخواهد داشت. مطلق اندیشی، پافشاری، باورهای شخصی خود هیچگاه برای دیگران تعمیل نکنیم که موجب آرامش خودمان را و از دیگران را برهم خواهد زد. حس شوخ‌طبعی خود را تقویت بدهید. می‌دانید اشخاص شوخ‌طبع به سادگی می‌توانند دیگران را خل صلاح کنند، اما افراد متعصب و جدی آرامش خود را خراب می‌کنند. استرس را برای خود و دیگران تعمیل می‌کنند.
کوشش کنید به جایی که در مورد دیگران نظر منفی داشته باشید، دیدگاه خود را تغییر بدید. سعی کنید که اثر خوب بالای دیگران بگذارید. هیچ وقت کسی را یا شخصی را احمق و یا بی‌کفایت صدا نزنید. در عوض سعی کنید از واژه‌های مثبت مثل باهوش، با استعداد و غیره استفاده کنید. اینجاست آرامش برای خود و دیگران تقویت کرده اید. و دنبال بخشش باشید، نه انتقام، چون حس بهتری خواهید داشت. من همیشه گفتم جایی که عشق است جنگ نیست. همیشه متوجه باشیم تفاوت‌های فرهنگی، مذهبی و سیاسی نباید سبب نزاع و درگیری ما شود، زیرا خودش غم و اندوه به جا می‌گذارد. بخشش می‌تواند از خشم ما را رهایی یابد. هرگز سعی نکنید عصبانیت خود را پشت نقاب دفاعی از حرمت دیگران پنهان کنید، چرا که این کار نوع اهانت است. سبب می شود استقلال افرادی که ظاهراً شما می خواهید از آنها دفاع کنید از بین برده، موجب می شود که آنها همیشه درمانده بمانند. این نکته بهانه برای خشونت است. تا جایی که خطر است اجازه دهید تا خود آن شخص مشکلش را حل کند. یا حل می کند یا می بخشد. شما مداخله نکنید. اجازه دهید خودشان آنگونه که می توانند مشکل خود را حل فصل کنند. چی در فامیل باشد و یا دوستان، خودشان انجام بدهد. اگر نتوانیم تحمل کنیم، کافی است از آن موقعیت فاصله بگیریم و هم شخصیت خود را حفظ کنیم تا به آرامش درونی خود برسید. برای آرامش درونی خود می توانید از کارهای قشنگی در این موقع استفاده کنید. مثلا به جای آرام و قشنگ ساکت پیدا کنید، نفسهای عمیق بکشید یا به طبیعت آزاد بروید. پیاده روی طولانی داشته باشید. قدم به قدم، آرام با آرام نفسها را بکشید. نفسهای دم و بازدم خود را مراعات کنید تا آرامش خود را به دست بیاورید. و یا لب یک ساحل رفته و آنجا چون آب خودش آرامش است، از آن استفاده کنید. اگر در خانه هستید، در جای آرام نشسته کامپیوتر، موبایل و حتی تلویزیون را خاموش کنید. با نفسهای آرام خود را آرامتر و آرامتر بسازید تا آرامش درونی خود را به دست بیاورید. دوستان عزیز، من از پروردگارمان برای هر یک شما عزیزان آرامش خواهانم. شاد زندگی کنید، لبخند بزنید، شکرگزاری پروردگار را فراموش نکنید، چون برایتان ارمغان آرامش می‌آورد. اگر این ویدیو را دوست داشتید، لایک و سابسکرایب کنید، زنگوله را فشار بدهید. برای حمایت کانال من سرفراز و سربلند باشید دوستان گرامی.